با پول یه آپارتمان معمولی توی ایران یه آپارتمان لاکچری توی قبرس بخر، 4 برابر ایران هم اجاره دریافت کن. با یه مثال واقعی میخوام این موضوع رو برای شما عزیزان باز کنم. فرض کنید شما توی ایران یه آپارتمان معمولی میخرید 9 میلیارد تومان. اجارهشو که بدین به یه مستاجر بترکونه سالی 700 میلیون میتونید رهنش بدین و اگر کلشو به اجاره تبدیل کنید 250 میلیون تومان میتونید اجاره ازش بگیرید. حالا با همین 9 میلیارد میاین توی قبرس یه آپارتمان لاکچری با خدمات هتلی با بهترین متریال اروپایی میخریم براتون، اونم به صورت قسطی و خودمونم براتون اجارهش میدیم. حالا اینجاش قشنگه، شما همین آپارتمان رو میتونید به راحتی 500 میلیون تومان اجاره بدین و این مبلغ رو هم همون اول سال دریافت میکنید. یعنی کل اجاره یک سال به اضافه 1 ماه دپوزیت و 13 ماه رو اول زمانی که اجاره میدین از مستاجر دریافت میکنید و این کارم ما خودمون گارانتی میکنیم، براتون راحت انجامش میدیم. و نکته جالبش اینجاست که شما خودتون هم سالانه میتونید از همین آپارتمان استفاده بکنید. حالا با این توضیحات شما بازم ترجیح میدید ملکتون رو توی ایران بخرید یا توی کشور نیمه اروپایی مثل قبرس شمالی؟ همراه همیشگی شما شزوما.